Si on habite en France, on écrit tous les jours beaucoup de courriels, que ce soit pour contacter votre supérieur hiérarchique, signaler une absence, prendre congé, demander quelque chose, je sais pas, envoyer une candidature, déclarer un problème ou pour tout autre échange formel. Dans un contexte formel, il est très important de ne pas commettre d'erreurs. Donc, dans cette vidéo, je suis là pour vous aider à bien rédiger un très bon email professionnel. Allez, c'est parti! ویدیو همونطور که بهتون گفتم میخوام یک سری نکات خیلی مهم و کاربردی رو بهتون بگم که کمکتون میکنه یک ایمیل خیلی خیلی خوب بنویسید. چرا؟ به خاطر اینکه اگر توی فرانسه زندگی میکنید یا میخواید به فرانسه مهاجرت بکنید، همه اشانج ها و ارتباط ها از طریق ایمیل انجام میشه. پس در یک چنین کنتکستی، در یک چنین شرایطی که خیلی فرمل و رسمیه، خیلی مهمه که کمتر اشتباه بکنید و سعی کنید از اصطلاحاتی استفاده بکنید که نشون بده چقدر زبان فرانسه‌تون خوبه. نکته اول، سعی کنید یک آدرس ایمیل خیلی خوب برای خودتون انتخاب بکنید. یک آدرس ایمیل خوب متشکل از اسم و فامیل شماست. معمولا سعی کنید زیاد عدد واردش نکنید. سعی کنید از کلمات عجیب غریب مثل پرنسس، بتمن، دارکنات، یک همچین چیزهایی استفاده نکنید، چون باعث میشه که ایمیلتون جدی گرفته نشه. پس اولین نکته، انتخاب یک آدرس ایمیل خوب و مناسبه. نکته دوم، اون چیزیه که توی قسمت ابژه می نویسید، یعنی درخواستتون. بعد سعی کنید خیلی خیلی کوتاه و مختصر توی 2-3 تا کلمه چیزی که میخواید رو بنویسید. میتونید از demande، réclamation یا candidature استفاده بکنید. مثلا بگید demande de renseignement sur le produit par exemple. یا مثلا میتونید بگید candidature pour le poste à la banque. نکته سوم در مورد خود ایمیل هستش که دارید می نویسید یا le cœur. اولین قسمت توی ایمیل چیزی هست به اسم فرمول دپل، یعنی زمانی که شما میخواید طرف مقابلتون رو مورد خطاب قرار بدید. اگر نمیدونید طرف مقابلتون کیه، خانم یا آقاه، باید توجه بکنید که این شکلی باید بنویسید. میگید bonjour madame virgule monsieur ویرگول و بعد از اون میاید سر خط. چیزی که مهمه اینه که حواستون باید باشه که بین مدام و مسیو نباید خط تیره بذارید و اینکه نباید مسیو قبل از مدام بیاد. این 2 تا نکته خیلی مهمه. و اگر هم که طرف مقابل رو میشناسید که خیلی ساده مینویسید Bonjour Madame Dubois, bonjour Monsieur Dubois. بعد از اون شروع میکنید به نوشتن درخواستتون یا چیزی که میخواید کلا راجع بهش صحبت بکنید. برای این قسمت میخوام چند تا اصطلاح بهتون یاد بدم که کمکتون میکنه خیلی خیلی خوب و فرمل و ستون و سطح بالا ایمیلتون رو بنویسید. اولین اصطلاح اینه comme convenu. comme convenu زمانی استفاده میشه که شما از قبل یک کانکسیون، یک لین با اون طرف مقابل داشتید و به عنوان مثال اونها از شما یک سری مدارک خواستن و حالا شما توی این ایمیل قراره بهشون جواب بدید. بنابراین comme convenu c'est-à-dire comme on se met d'accord، یعنی همونطور که با هم توافق کردیم. حالا به عنوان مثال میتونید بگید comme convenu je vous envoie les documents demandés، یعنی همونجور که با هم توافق کردیم من این داکیومنت هایی رو که از من خواسته بودید براتون توی این ایمیل میفرستم. Comme convenu, voici les documents demandés pour l'inscription de l'université. Veuillez les trouver en pièces jointes. Veuillez les trouver en pièces jointes. پیس جوانت زمانی استفاده میشه که شما یک مدرکی رو، یک چیزی رو دارید آپلود میکنید و توی قسمت اتچمنت قرار میدید. بنابراین هر زمان که یک چیزی رو میفرستید باید قید بکنید که veuillez les trouver en pièces jointes یا مثلا veuillez trouver les documents demandés en pièces jointes. Se permettre de. شاید برای ما فارسی زبان ها یک کمی عجیب غریب باشه استفاده از این فعل. چرا؟ به خاطر اینکه به معنی اینه که من به خودم اجازه میدم که
ولی باید بدونید که توی اکثر ایمیل هایی که بین فرانسوی ها رد و بدل میشه این اصطلاح هم استفاده میشه. مثلا شما میتونید بگید Je me permets de vous contacter afin d'obtenir des renseignements sur vos tarifs de livraison. یعنی من به خودم اجازه میدم که با شما کانتکت برقرار بکنم برای اینکه از تعرفه های حالا ارسالتون اطلاعات کسب بکنم. بنابراین خیلی قشنگه که از این اصطلاح استفاده بکنید. Je me permets de. À la suite de یه جورایی به معنای در ادامه هستش. یا مثلا بر اساس اون چیزی که دیدم یا بر اساس کلن. حالا این اصلا ترجمه دقیقی نیست. میتونید معنی و تعریفش رو از طریق این جمله‌ای که بهتون میگم بهتر متوجه بشید. À la suite de votre annonce, je me permets de vous transmettre ma candidature. در ادامه انونسی که شما فرستادید یا بر اساس اون انونسی که من از شما دیدم، من در واقع داوطلب بودن خودم رو، کاندیداتور بودن خودم رو برای شما میفرستم. یعنی که من میخوام که توی این پست کار بکنم. À la suite de votre demande, je vous envoie les documents nécessaires. در ادامه درخواست شما من داکیومنت های ضروری و مورد نیاز رو براتون میفرستم. faire parvenir à. به جای اینکه هر دفعه توی ایمیلتون از کلمه و فعل envoyer استفاده بکنید، به جایش میتونید از faire parvenir à استفاده بکنید. faire parvenir à c'est-à-dire envoyer quelque chose à quelqu'un. مثلا میتونید بگید Je vous ai fait parvenir les dates des prochains séminaires par exemple. من برای شما تاریخ سمینارهای بعدی رو فرستادم. Je vous ai fait parvenir les dates des prochains séminaires. زمانی که دارید به انتهای ایمیلتون نزدیک میشید میتونید از این اصطلاح استفاده بکنید. Se tenir à disposition de. یعنی زمانی که شما خودتون رو در خدمت یک نفر قرار میدید. مثلا میتونید بگید Je me tiens à votre disposition pour un entretien d'embauche. یعنی من در خدمت شما هستم برای اینکه حالا یه قراری بذاریم برای مصاحبه کاری. این خیلی اصطلاح قشنگیه که میتونید استفاده بکنید. یا مثلا میتونید بگید Je me tiens à votre disposition pour toute autre question. برای هر سوال دیگه من در خدمت شما هستم. و در نهایت میرسیم به قسمت آخر که c'est la formule de politesse. زمانی که شما باید یک فرمول دو پولیتس بنویسید که خیلی وقتها میتونه خیلی ساده باشه و شما صرفا بگید cordialement, bien à vous. یا مثلا اگر که بخواید دیگه خیلی مته به خشخاش بذارید میتونید بگید veuillez agréer madame, monsieur l'expression de mes salutations distinguées. مثلا این رو میتونید بگید که مثلا خانم و آقا لطفاً این سلام خاص و ویژه من رو پذیرا باشید. par exemple. و یا یک جور دیگه، یک جمله دیگه میتونید استفاده بکنید که خودم خیلی دوستش دارم و فکر میکنم اگر اینو استفاده بکنید خیلی میتونه بهتون کمک بکنه. این جمله اینه: Dans l'attente d'une réponse que j'espère favorable, je vous prie, madame, monsieur, de recevoir mes salutations distinguées. یعنی چی؟ یعنی اینکه در انتظار یک پاسخی که امیدوارم مثبت باشه، امیدوارم که یعنی ازتون خواهش میکنم که سالوتاسیون دیستنگه من رو، سلام حالا احترام و سلام خیلی خاص و ویژه من رو پذیرا باشید. خب امیدوارم که تمام این اصطلاحات و این نکاتی که توی این ویدیو بهتون گفتم به دردتون خورده باشه و ازشون استفاده بکنید.